دوستان عزیز، همونطوری که بهتون قول داده بودم در خدمت خانم شری هستیم که از همینجا بهش درود میفرستم. شری جان خیلی ممنون که دعوتمون رو قبول کردی و مهمون برنامه‌مون شدی. مرسی. قبل از هر چیزی سلام میکنم به خودتون و بیننده های عزیزتون و اینکه مرسی، باعث افتخاره که من رو تو برنامه‌تون دارید، باعث افتخارم. زنده باشی. با صدای بسیار قشنگت، موزیک ویدیوهات به دفعات داره پخش میشه از شبکه‌های فور یو و توی زمانی که حالا به هر حال فکر میکنم از مصاحبه قبلیمون یه چیزی نزدیک یک سال فکر کنم گذشت. یک سال و نیم. آره ماشاءالله چقدر تو این مدت روزا انقدر سریع گذشتش و تو هم پرکار بودی فکر میکنم. ما چند تا موزیک ویدیو ازت اومد بیرون. آره چون امیر عزیز از شرکت میوزیک رکورد واسه همون میفرسته. میوزیک رکورد عزیز، واقعا از اینجا شراوت، مرسی، واقعا مرسی واسه حمایتش. آره خیلی حمایتت میکنه، هر دفعه که کارهای خواننده های مختلف رو میفرسته، مثلا سه تا کار میفرسته، کار تو رو همش سفارش میکنه و که کار شری جان و حواست باشه خوب پخش کنی. یه وقتا زنگ میزنه پیگیری میکنه، میگه بابا من این کار رو دو هفته است دادم، چرا همین تو باکستون نرفته فلا اینا. میگم باشه امیر جان یه دقیقه صبوری کن، آخر الان تو فوریو رو داری میبینی، ما تو فوریو فامیلی گذاشتیم، شبکه جدیدم توی این مدت ما آوردیم بالا. راستی مبارک باشه علی جان، خیلی خیلی تبریک میگم. ان شاءالله که همیشه همینجوری پرکار و مشغول باشیم که مردم زنده باشیم، سرشون گرم بشه، چون دیگه ما کارمون اینترتینمنت و سرگرمیه و خیلی هم عالی. دستتون درد نکنه. زنده باشی، قربونت برم. همچنین منم برای تو آرزوی موفقیت میکنم و اینکه تو ابتدای صحبتامون بریم سر وقت حرفایی که شاید خیلی از طرفدارات دوست دارن بشنون و اینکه یه بار به بعضی از سوالایی که توی مصاحبه قبلم کردم مجبورم ازت بپرسم، شاید یه عده موفق نشده باشن اون برنامه رو ببینن. تو جزو هنرمندایی هستی که از ایران کارتو شروع کردی، درسته؟ بله دقیقا. چون هر... دقیقا 10 سال پیش بود، 2014. چون مردم ما یه جوری الان خطبندی کردن هنرمندایی که از ایران کارشون رو شروع میکنن و هنرمندای لس آنجلسی. درسته که حالا لس آنجلس در گذشته خیلی ما به لس آنجلسی یا مدیونی، ما توی دهه 60 و 70 موزیک و زنده نگه داشتن و این داستان ها، ولی در حال حاضر هممون فکر میکنم روی این موضوع با همدیگه توافق داشته باشیم که موزیک خوب الان از هنرمندایی که از ایران پرورش یافتن و کارشون رو استارت زدن داره تولید میشه و بیرون میاد. حالا به خاطر اینه که بیشتر فضای ایران رو درک کردن. تو اینجوری احساس نمی‌کنی یا این نظر شخصی منه؟ ببینید والا منم همینجوری دقیقا احساس میکنم، ولی دلیلش رو چیز متفاوتی میبینم، چون شاید یک ذره از مثلا اون حالا هوایی که عزیزان توی لس آنجلس و در واقع اسطوره هامون قدیمی ترامون دارن تجربه میکنن. و به نظر من اون اینه که ما هنرمندای ایرانی هرچی از مملکت خودمون دورتر میشیم، دسترسی هامون به عنوان یک، چون من نوعی و حالا عزیزان در واقع لس آنجلسی کارشون اینه، در واقع شغلشون اینه، و وقتی شما هی دور میشین از اون محدوده شغلی به نظر من خسته میشه آدم. یعنی راستش رو بخواییم به نظر من از یه تایمی به بعد آدم دسترسیاش به خیلی چیزا کمتر میشه، به اجراها شاید به مسائل مختلف، و به نظر من راستش این باعث شده که شاید دلیل یه ذره خسته بشن. بعد خب اون عزیزانم خیلی ساله دارن کار میکنن، میدونین به هر حال نفس تازه توی مارکت باعث میشه که این جذابیت ها به وجود بیاد، و خب دسترسی بچه های ایران دیگه. آره دسترس. و ببین الان توی مارکت کشورهای مختلف هم که بخوای در نظر بگیری، همین ترکیه خودمون رو مثال بزنیم، حالا ترکیه خودمون میدونم که تو ترکیه نیستی ولی تو اروپایی، ولی حداقل موزیک ترکیه رو ماها
که در ایران زندگی کردیم توی یه دوره همه شاهد اون بودیم که در ایران طرفدار پیدا کرد و خواننده‌های مثل ابراهیم و سیبل جان و چه میدونم خیلی از خواننده، حالا اسم بخوام ببرم شاید حداقل 10-15 تاشون در ایران طرفدار داشتن، از این خواننده تا تارکان و چه میدونم همه تیپ خواننده‌ای بود که در ایران دنبال میشد و شاید این دلیلش ضعف موزیک خود ما بودش که مردم رو آوردن به موزیک ترکیه توی اون دوران. چرا الان نمیرن؟ چون تو موزیک ترکیه داره همچنان کار خودشو میکنه، ولی خدا رو شکر خواننده ها تونستن انقدر موزیک خوب تولید بکنن که برای هر سن و سلیقه‌ای الان موزیک وجود داشته باشه که نرن سر وقت اون. ولی من فکر میکنم واقعا امروز هست همه ی موزیک. آره. تقریبا میتونم بگم از 5-6 سال پیش شروع شد به اینکه یه خورده فضای موزیک ما بازتر بشه، یه خورده سبک‌های مختلف بیاد، هرچند هنوز سبک من خیلی وقت داریم میاریمش تو، ولی چیزیه که بازم هنوز به شکلی که چند نفر بیام این کارو بکنن نبوده، واسه همینم فیکس جا نیافتاده در واقع. ولی آره واقعا امروز روز میتونیم بگیم سبک‌های مختلف تری داریم قبل. آره نسبت به قبل. ولی یه مورد دیگه هم که تو کشور ما تفاوت هست به نسبت کشورهای دیگه، الان توی ترکیه نگاه میکنیم خواننده هایی که 10-20 سال پیش میخوندن مثل امراه، الان خودشون رو بازنشسته کردن و به نوعی انقدر درآمد از موزیک دارن که دیگه نیازی در خودشون نمیبینن که بیان کنسرت بذارن. امراه به نظر خودت علی جان این درست نیست؟ یعنی اینجوری نباید باشه اصلا؟ به نظر شما اینطوری باشه که هر خواننده یه دوره طلایی داره که باید با اون انرژی بیاد یه کاری بکنه و در واقع زندگیشو بسازه و خب میدونین بعد یه تایمی میرن کنار و همین امراه عزیزی که گفتین دوباره اومد یه دور یه توری گذاشت، خب به نظرم درست این کار همینه. ببین آره شاید یه تور خاطر انگیز برای مثلا حالت آره نوستالژی در این حد باشه اوکیه و خواننده هایی مثل محسون و خیلی از خواننده های دیگه ترک دارن به این شیوه جلو میرن. من حالا با شهریار صحبت میکردم که با امراه دوسته، میگفتش ببین علی جان انقدر درآمد داره امراه و براش موزیکش داره ماه به ماه پول میسازه و تو حسابش ریخته میشه که به این فکر نمی کنه. ولی متاسفانه ما خواننده هایی مثل خانم گوگوش بعد از 50-60 سال هنوز الان اگر کنسرت نذاره این ماه هیچ سایت یا هیچ منبع درآمدی از موزیکاش نخواهد داشت، چون حالا یه سری از آثارش رو شرکت ها گرفتن یا یه سری از آثارش اسپانسر داشته و منافعش رو اونا بردن و به طور کلی خواننده های ما تا آخرین لحظه حیات انگار باید بخونن. درسته؟ بله متاسفانه همینه. یکی این که هنوز نه تنها سبک های کاملا همه سبک ها نیومده داخل مارکتمون، اون به کنار میاد به مرور زمان با بچه جوانتر و اینا، ولی چیزی که هست اینه که ما درآمدزاییمون از جاهایی که تقریبا حتی آرتیستای امریکایی خیلی بزرگ به عنوان درآمد بهش نگاه نمی کنن. حالا نمیخوام بگم که اصلا نیست درآمد، ولی مثلا یه جایی مثل اسپاتیفای یا یوتیوب که الان شده منبع درآمدی آرتیستای ایران، جزء منبع درآمدی های اصلی یک هنرمند اصلا حساب نمیشه. یا اینکه فکر کنین مثلا هنرمند حتما باید همش بره به قول شما کنسرت بذاره، بعضی از هنرمنده هستن، یعنی خارج از ایران به نظر من اینجوریه، بعضی از هنرمنده استریمینگ هم که خب مسلمن درآمدشون از استریمینگ و اینا بالاتره، ولی بازم نه فقط از اسپاتیفای یوتیوب و اینجور جاها. یه سری هم هستن که هنرمنده لایو هن، حالا مسلمن اونا لایو بیشتر درآمد دارن، ولی چیزی که هست اینه که ما واقعا هنوز که هنوز کپی رایتی نداریم تو مملکت. نمیدونم اصلا فیلم و سریال نداریم که بتونه آزادانه بین هر آرتیستی انتخاب کنه، یا آهنگ منی که میره تو فیلم ایرانی در واقع مثلا پلی میشه کامل تقریبا 1.5 دقیقه آهنگ من توی آهنگ حالا یکیشو الان یادم از اواخر
میره پلی میشه تو فیلم و من آرتیست هیچی از اون نمیگیرم و بزرگترین درآمدهای هر آرتیستی در واقع رادیو یه مملکته، یعنی رادیو آن که در واقع درآمدزایی میکنن، تلویزیون ها هستن و فیلم و سریال ها. یعنی بیشترین درآمدی که یه هنرمند داره اصلا نیست که مردم برن گوش کنن تا شاید از اون استریمشون یه صفر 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 ممیز مثلا یه چیزی، ببخشید صفر ممیز این همه صفر رو یه مبلغ کوچیکی رو بگیرن. و خب خیلی راه داریم دیگه، خیلی راه داریم هنوز. اینم بگم و تموم کنم، اینکه هنوز ما شاعران نویسنده هامون اصلا هیچ کپی رایتی ندارن و هنوز مجبورن که میدونین همه اینا خیلی توی قسمت های خیلی پولکی شده. مثلا به نظر من یه شاعر و یه نویسنده آهنگ اصولا نباید بیاد به این راحتی شعرشو بفروشه، در صورتی که امروز روز همه فقط میفروشن. باید اون آدم بدونه که اون هنر بچه‌شه و اون قراره که با این بزرگ بشه و این رو بزرگ بکنه، در صورتی که اصلا تو مملکت ما همچی چیزی وجود نداره و تنها راهی که یه شاعر میتونه پول در بیاره اینه که شعرشو بفروشه و تمام شد، اونجا تموم میشه همه. خلاصه که خیلی مسئله است. حالا برگردم به یه ذره عقبتر برای اون دسته از افرادی که دوست دارن در مورد به قول معروف گذشته کاری تو بیشتر بدونن. من خودم به شخصه اولین بار تو رو با آهنگ رضا رامیار فکر میکنم با هم دیگه خونده بودید، یه آهنگی بودش که روانی بود فکر میکنم. من روانی من. و توی موزیک ویدیوش هم فکر میکنم یه خانم دیگه است، درسته؟ بله درسته. بعد چی شد یه همچین موزیک ویدیوی جمع شد یه دفعه در حین اینکه مثلا یه دفعه کار تو اوج پخشش بود بعد یه دفعه جلوی پخشش انگار گرفتن؟ آره اینجوری شد خود چون نه ببین از لحاظ موزیک ویدیو میگم، یعنی موزیک ویدیو خود خواننده انگار مثلا من شنیدم دنبال مجوز بوده. آره ببین واقعیتا همون ممکنه که هر چیزی باشه همون باشه، چون که به هر حال بچه‌هایی که داخل ایران زندگی میکنن و آقام هستن، حالا خانوما هم همینطور ولی خانوما فقط صرفا برای اجراهای بانوان، ولی آقایون هم خب دیگه راهی ندارن، یعنی یا کلا باید بذارن کنار موزیکو یا اگه میخوان کار بکنن باید حتما مجوزدار باشه دیگه. و فکر میکنم اگر هم استوب شده برای همون دوره. اگه خاطرت باشه کارهای دو نفره که یه خانم و یه آقا میخوندن خیلی سریع‌تر گل میکرد و شنیده میشد و شاخص‌ترین اونا به نظر من توی اون دوره زمانی که من خاطرم هستش مال چند سال پیش کار من مریض و تو روانی اگه شعرش اشتباه نخونده باشه برعکس فقط، ولی 10 سال پیش تو من روانی سپتامبر 2014 اولین کار من و اولین کار رضا رامیار که با هم شروع کرده بود، اولین کار فارسی من بود که اومد و ما رو هم خوشحال کردید دیگه شما مردم. آره. آخه از یه طرفی هم توانایی های تو در خوندن ماشاءالله خیلی زیاده، یعنی مطمئنم که توی خواننده های خانومی که الان ما باید داشته باشیم و نداریم واقعا تو میتونی جایگاه خودتو پیدا بکنی و داشته باشی، چون واقعا یه وقتی هستش که مثل خواننده های مرد که الان مثلا بی نهایت ما هنرمند مرد داریم، ولی اگر بخوایم در نظر بگیریم خواننده های خانوما به تعداد انگشتای دست
شاید مثلا ما خواننده زن جوون نداریم. حالا قدیمی‌ها رو اگر از این فیلتر بخوایم رد بکنیم، مثلا خب خانومایی که مثلا 20 سال 30 سال یا بالای 10 15 سال میخوندن اونا رو بذاریم کنار، نسل جدیدی که خواننده شدن از خانومهای خواننده زن چند تا به نظر تو وجود داره؟ هیچی به نظر من زیر 10 تا. اندازه یه شاد یه دست، یه انگشتای دست شاید. یا شایدم حالا نه کم لطفی نکنم، همون به اندازه اصلا شاید 10 تا. آره، ولی برای یه کشور 85 میلیونی 10 تا خواننده زن، اصلا گیریم 10 تا که نداریم باشه، آیا 10 تا کافیه؟ نه علی جان، ببین به نظر من هیچ وقت برای این تعداد افراد هیچ وقت کافی نیست 10 نفر. ولی یه چیزی رو من چون با شما خیلی راحتم، شما هم جزء هیچ مافیایی نیستین و اینا، و نمیخوام بگم کسی هست یا نیست، ولی دوست دارم اینجا حرفمو بزنم. اونم اینه که ما خواننده های خانوم خیلی اذیت میشیم، مخصوصا نسل جدید، مخصوصا آدم وقتی که مجبور مملکتشو در واقع ببوسه بذاره کنار. حال ببوسه بذاره که نمیشه اصلا، ندیدیم ما از اونجا رفتیم ولی اونجا از ما نمیره. ولی در مجموع احساس میکنم که سیستم مارکت یه خورده سازگاری با خانوما یه خورده کمتر داره، یا باید اکسپت کنی که با یه مسیرهایی رو بری، یا اگر نخوای اون مسیرها رو بری جایی نداری. یا حداقل اینجوری بهت بگم، بذار من تجربه خودم رو بگم، اضافه تر نمیگم چون شاید یه سری چیزا رو ندونم، منم انسانم و اشتباه دارم. ولی من خودم تو این تایمی که به عنوان آرتیست مستقل شروع کردم به کار کردن، که واقعا لطف دوستای خیلی خوبی مثل امیر جان هم شامل حالم شد برای موزیک رکورد که انقدر حمایت کردن، جز این مثلا یکی دو تا مورد، بقیه مسائل مثل چه میدونم همکاریایی که برای توره، برای اجراس اینقدر کلا برداری میکنن، اینقدر پولای منو خوردن، من چجوری باید ادامه بدم به عنوان یک انسان، میدونین؟ و انگار خواننده های خانوم میان به مارکت که یه سریا بیان ازشون سوء استفاده بکنن. حالا خیلی راحت بهت بگم، یا سوء استفاده جنسی و شخصی، یا سوء استفاده مالی، یا اینکه میدونی مثلا من احساس میکنم که چون ما خانومیم و توی ایران جا افتاده که زن باید سرش پایین باشه، دهنش رو ببنده، یا حالا هر چیزی که میگن، من نوعی وقتی حرف میزنم میشم پر رو، در صورتی که بابا بیزنس منه، مثل هر کسی که مثل خانم ناخونکار خب که میاد بیزنس میزنه و بیزنسشه، اینم بیزنس منه. ولی در صورتی که چون من باید با یه منیجر کار کنم، چون من باید با فلان جا کار کنم، چون باید اینجوری باشه، نمیدونم، احساس میکنم احترام خواننده های خانم خیلی پایین تره از سمت مردم. و من حرف خودم رو نمیزنم، یعنی حالا شاید یکی هم خوشش بیاد شاید خوشش نیاد، من اصلا دارم دقیقا محترم ترین خانم روی زمین رو دارم میگم تو ایران. احساس میکنم اون احترامی که باید باشه نیست، و اینا همش از فرهنگ سازی نشأت میگیره. و نظر من داریم میریم به سمتای خیلی خوب، ولی اگر میبینید که این حالته، اگر میبینید 10 نفر بیشتر نیستن، برای اینکه شاید 10 نفر پوست کلفت داشتیم کلا، یعنی اونا هم نمیتونم بگم همشون پوست کلفتن، بعضی هاشون پوست کلفت بودن، موندن تو این داستان، ادامه دادن، کم نیاوردن، بعضی هم شانس داشتن و حالا به هر حال حمایت های خیلی خاص و ویژه که مبارکشون باشه، ما براشون برای همه آرزوی خوب داریم. ولی دلیل اینه واقعا. آره واقعا توی کشوری زندگی میکنیم که یه جور تابوه. حتی در گذشتم که قبل از انقلابم من صحبت میکردم با خیلی از آهنگسازای ما، حتی اون موقع هم خواننده هایی مثل خانم مهستی یا هومیرا یا هایده سعی میکردن که در نهایت سنگینی و وقار بیان و حتی تا جایی که میتونن تکونی به خودشون ندن و که مثلا مورد اون هجمه‌ای که تو جامعه وجود داره قرار نگیرن. متاسفانه این از فرهنگیه که باید ساخته بشه. آره ولی عزیزا من این کار رو نتونستم بکنم، من نتونستم بایستم کاری که بقیه میکنن رو بکنم، چون بهم ببین میدونی واقعیتا هر روز هیت میگیرم سر اینکه چه، ببین لباس من رو میبینی چه شکلیه، من همیشه همین شکلیم به همین بستگی، خب یعنی نمیخوام بگم آدم بستگیم ولی اینم، خب
ولی برای موزیک ویدیوها که میشه، برای کارا که میشه، اکسترا به خودم حتی فشار میارم که لباس لختی تر بپوشم. چرا؟ چون بسمونه دیگه، واقعا بسمونه. بسمونه هر کاری کردیم گفتن نه این بده اون بده، بذار بگم بده، ولی چششون عادت کنه. خیلی از من میپرسن چرا انقدر شعری عوض شد، چرا اینجوری شد، چرا اونجوری شد، ولی راستشو بخوای من اگه منم نکنم هیچکی نمیکنه راستشو بخوای. آره ببین، آره اینو قبول دارم که در مورد تو این استثناء وجود داره که من اگه بخوام کارنامه تو رو نقد کنم، خب تو خیلی سعی کردی که تابو شکن باشی و یه جورایی پیش هم نیست واقعا، و واقعا بهم خیلی از این بابت چجوری بهتون بگم، خیلی ها ببخشید واسه طرفتم پریدم، خیلی ها وارد این مثلا مارکت میشن برای اینکه مثلا خب جذاب تر باشن، معروف تر بشن، ولی راستش رو بخوای علی جان، من وقتی که یه پلتفرمی بهم داده شد از سمت مردم، خب که خیلی هم ازشون ممنونم، مرسی که تا اینجا منو تحمل کردین، اگر من این تابو شکنیایی رو کردم که شاید جا نیفتاده خیلی تو مملکت، خیلی ازتون ممنونم تا اینجا همراه هم بودین، ولی چیزی که هست اینه که احساس میکنم واقعا اگر به من این پلتفرم داده شد و من این فهمو دارم، چون من نمیدونم میدونید یا نه، من سولیس اوپرا بودم، یعنی اصلا پاپ و اینام حتی مسخره است اگه بخوام مقایسه بکنم توی کارنامم، نمیخوام بگم پاپ چیز لو لولی، ولی خودتون میدونید موزیک کلاسیک چقدر های لوله. من خواننده سولیس اوپرای یک ارکستر بزرگ بودم. از اون حالت وقتی که خب موزیک پاپ رو خوندم و این پلتفرم رو گرفتم و این فهم رو داشتم راجع به موسیقی که این موزیک پاپی که داره امروز تولید میشه همه موسیقی نیست و ما مردممون احتیاج دارن که ببینن، اصلا اشکال نداره چه قضاوتی میکنن، ولی حداقل ببینن، حداقل 44 سالی که ازشون گرفته شده کلن هیچی رو مثلا ندیدن، به زبان خودشون ببینن. مطمئنم خیلی ماهواره دارن، سوشال میدیا دارن، همه چی رو دارن میبینن، ولی من میخواستم به زبان خودشون ببینن و امیدوارم تو این کارم موفق بوده باشم. اینو که نظرش با شما مردم عزیزه، ولی واقعا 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 بستم از تمام این کارا اینه که یه تغییر درست تو این مارکت ایجاد بکنم. واقعا برام راحت نیست تابو شکنی، واقعا منو معروف تر نمی کنه، واقعا از نظر وکالی کارای من خیلی وقته که تو وکال یه ذره اومده پایین تر، بازم دلیل داره برای اینکه باید زمینه باز بشه برای همه که مردم هم ببینن و آشنا باشن و اون آرتیست هم که میتونن تو هر زمینه به هر شکلی کار کنن در واقع این کارو بکنن. نمیخوام هم فازه چیزی بگم از خودگذشتگی بگیرم، ولی احساس میکنم آدم وقتی میفهمه باید به کاری بکنه. یه وقتایی هست یه سری ها وارد مارکت که میشن فقط مثلا چون دیدم دیگه معروف میشن، خوشحال میشن از این معروفیت. من نمیتونستم، من درسم موسیقی بوده، من نمیتونستم فقط خوشحالی کنم، من ایرادا رو دیدم، من دوست داشتم اون جای خالی رو پر کنم دیگه. خلاصه ببخشید. آره من باید اینو به طرفدارای تو بگم که برخلاف خیلی از خواننده‌ها که به صورت حسی و تجربی وارد کار موزیک میشن، شری تخصصی، یعنی هم دانش موزیکو داره هم توی زمینه تحصیل کرده، درسته؟ بله بله، کنسرواتوار. آره این باعث میشه که خب سطح خوندن تو خیلی تغییر بکنه تا خوانندهی که به صورت گوشی یا حسی وارد خوانندگی میشه. و تو البته اینم بگم آقا، یه وقت بی احترامی نباشه، یه وقتای بعضی واقعا خوش احساسن و واقعا همه جای اون لول و رتبه خودشون رو واقعا به نظر من اونایی که کارشون خوبه همیشه دارن. آره
آره واقعا اینو به قول تو استثناء وجود داره. خیلی از خواننده اصلا خیلی اصلا ذاتن خواننده به دنیا میاد و اصلا نمیشه کاریش کرد، یعنی طرف نمیتونه بد بخونه. ولی این که مثلا خب عشق تو رو به موزیک میرسونه که انقدر برات اهمیت داشته که توی اون محیط بسته ایران رفتی واسهش وقت گذاشتی، خب شاید در ایران کمتر خانومی باشه که مثلا بخواد، البته هستن نمیگیم، خیلی از خانوما هستن ولی خیلی از خانوما هستن بدترم شده، یعنی بیچارا دیگه امروز اگه بخوام برن دانشگاه بسته شده. من نمیدونم اشاره کردم یا نه، ولی من مثلا مدرکی نتونستم بگیرم، ترم آخر دانشگاه رو آقای احمدی نژاد بست. خب چه کاریه، یعنی امروز روز دیگه حتی نمیتونن برن حرفه‌ای مثلا تو کنسرواتوار درس موسیقی. حالا آقای احمدی نژاد الان روشنفکر شده و آهنگ داریوش گوش میده، ولی اون موقع که من میخواستم من مدرک نگیرم. آره اتفاقا توی سالهای گذشته که بیشتر میومد توی شبکه اجتماعی، من همش میگفتم که خب چرا این رفتارا رو اون موقع که و تو مصدر کار بود انجام ندادش، حالا که از گود خارج شده آقا من اینقدر روشن فکرم و اینقدر تابو شکنم و این داستانا. ولی در حالی که اون موقع ما هیچ چی ازش ندیدیم که مثلا بیاد هیچ تابوی شکسته بشه و هیچ آزادی برعکس بود. آره و اینقدر مردم توشون محدودیت به وجود اومد که اصلا یه سیلی بعدش به وجود اومد که همه دیگه خاطرتون هستش دیگه. آره. که راجع به چه موضوعی صحبت میکنم، ولی وارد بحث سیاست نمیشیم و اون بحث هنری خودمون بپردازیم. آره اگر یه روزی توی ایران آزادی بشه برمیگردی ایران بخونی؟ یعنی مثلا به خانوما اجازه خوندن بدن و کنسرت آزاد بشه و بتونی مثلا برنامه بذاری و نمیدونم آموزش داشته باشی، شاگرد بگیری. آره ببخشید یا نشینم صداتون پریدم وسط صحبتتون، بیادبی شد ببخشید. ولی من واقعا دلم برای ایران تنگ شده و نمیگم مثلا من خیلی اون حالتی نیستم که مثلا خیلی مثلا نمیدونم چجوری بهت بگم، ولی واقعا دلم واسه مردم تنگ شده و واقعا دلم فقط برای مردممون تنگ شده. مگه میشه آدم دلش واسه زادگاهش تنگ نشه؟ حالا یه نفری که مثلا تو کار هنری میکنه، حالا ببین برای خیلی از مسئله خاکه، حالا بماند که برای منم خاک ایران خب خونمه، این فهم کنه، ولی دلم برای مردممون تنگ شده خیلی زیاد خیلی زیاد. یعنی همین تابستون نه سال پیش عید من مثلا آنتالیا بودم، و اصلا این بچه ها که از ایران می اومدم می دیدیمشون یا صحبت می کردیم، اصلا نمی دونی چه حالی بود واسه من. خیلی باحالیم، به خدا ما ایرانی ها خیلی باحالیم. آره و واقعا دلم بر اون تنگ شده. و حالا شما این سوال رو می پرسیم، معلومه که برمی گردم و مثلا اجرا می زارم، تور می زارم. بعد وای اصلا اینو برات بگم که چقدر اصلا الانو گفتید یه تصور دیگه جدیدتر برام باز شد. ما تو ایران دنسرای خیلی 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 حرفه‌ای داره و با استعدادی هم داره. و ببین برای من که خواننده ایرانی هم، خب بیرون از ایران این چیزا رو هندل کردن واقعا کار سختیه، یعنی واقعا کار سختیه. بعد یه سری کشورها مثل کشوری که من توش زندگی میکنم، درصد حرفه‌ای بودن حالا مثلا دنسرای مقدار کمتر یا بی‌ذوقن یه مقدار بگم میشناسین دیگه، همه اروپای خورده سرده. و اینو وقتی تصور میکنم که مثلا بخوام برگردم ایران، اصلا یه استیجی میبینم با یه عالمه دخترای دختر و پسرها، فرق نمیکنه دخترها و پسرها با استعداد تو رقص و بند خوب، اینا رو اصلا چه سوالی بود داغ دارم تازه شده ابرای بالا سرم اومد تو.
واقعا همه همینطوریم. یعنی تو فکر نکن این مختص خودته، یعنی همه کسایی که به خاطر یه سری محدودیت ها، تو نگاه کن توی ماهای گذشته شاید یه آدمی مثل امیر تتلو، حالا اصلا نباید اسمی بردم تو برنامه ولی حالا اسم بردم، مثال میگم، حالا من کاری به شخصیت زندگیش ندارم، شخصیت فامیلیش، اون چیزی که زندگیش، کاری به اون کاراکتر موسیقیش دارم، اون کاری که در زمینه موزیک انجام داره، هنرش، آره، اصلا کاری به اون کارهایی که کرده و اون خون خودش میدونه و خدای خودش، اصلا ارتباطی به ما هم نداره، ولی در زمینه هنری طرف به یه جایی میرسه با اینکه مثلا خارج از کشوره، به این میرسه که آخه از لحاظ احساسی برمیگرده میگه آقا من برگردم برم خونم، با اینکه مثلا شاید خیلی ها میان زیر گوشش میخونن که آقا ممکنه اعدامت کنن، ممکنه مثلا ببرنت زندان، ممکنه سالها این زندان طول بکشه، میگه آقا اشکال نداره من اگه میخواه اعدامم بکنن هم تو خاک خودم اعدام بکنن. حالا درسته این حرف شاید خیلی موافق مخالفای خاص خودشو داشته باشه، ولی میگم خیلی از نسل ما و نسلهای بعدی ما و نسلهای قبلی ما قربانی این محدودیت هایی که تو ایران داشتیم شدن. چرا باید اصلا همچین اتفاقاتی بیفته که مثلا خیلی از دختر و پسرهایی که مثلا تو دهه های گذشته توی ایران به سن میرسیدن که دوست داشتن استعدادشون رو در معرض عموم قرار بدن، موزیک خوب بخونن، موزیک ویدیو خوب داشته باشن، آلبومشون به بازار بیاد، آخه چرا باید اینقدر محدودیت باشه؟ الان حالا درسته برای آقایون محدودیت ها رو تا یه حدودی اومدن برداشتن، اونم حالا کار ندارن، آره البته اونم باز از لحاظ من آزادی 100% نیست، چون باز ممیزیه خاص خودشو داره، باز باندبازیه خاص خودشو داره، خیلی ها رو میبینی صداهای خیلی خوبی دارن ولی اصلا بهشون اجازه کنسرت هم داده نمیشه، ولی خیلی ها میبینی هر هفته میبینی تهران کنسرت دارن، و این اتفاقیه که متاسفانه در کشور ما افتاده، ولی برای خانوما هیچ وقت این اجازه وجود نداشته، یا اگر داشته فقط برای بانوان داشته. این آخه مثلا یعنی چی؟ مثلا خانم شری تهران بیاد کنسرت بذاره فقط مامان من بتونه بره ببینه، یا مثلا بابای من نتونه بره ببینه. واقعا مامان بابا نتونه، یعنی بابا نتونه پشت با مامان بره کنسرت. این خیلی واقعا یکی از بزرگترین مشکلاتیه که واقعا گفتم واقعا اون درده، اون اذیته واقعا یه جای آدم کم میاره. امیر تتلو هم به نظر من دیگه کم آورد، و مخصوصا تجربه شخصی دوباره میگم، من خیلی به این برخوردم، هر وقت انگار بیشتر تلاش میکنی، بیشتر داری سعی میکنی که کاراتو به چشم بیاری، این کارو بکنی، اون کارو بکنی، پیگیر این باشی، حالا کنسرت بذاری، کاری که به هر حال آرتیستای حرفه‌ای‌تر یا مثلا فعال‌تر کردن، خیلی بدتر میشه همه چی، بیشتر انگار نیروهای فورس برعکسی میرن توش، و این اتفاق واقعا تو ایران فقط میفته. یعنی ما نداریم تو هیچ مملکت دیگه ای که یه نفر که داره بیشتر زحمت میکشه کمتر نتیجه بگیره. من فکر میکنم امیر تتلو هم از همین خسته شد راستش، به نظر من دیگه کم آورد، گفت من دارم همه کار میکنم، حتی اون کارهایی که شما میگین که حالا ما قبول داریم یا نداریم، شخصیتش به نظر من، حالا کاری ندارم امروز بعد از این سال دیگه شخصیتش هم همون شده حتی اگه نبوده، ولی چرا این شخصیت شروع میشه؟ برای اینکه این آدم دوست داره هی یه کاری بکنه، یه فعالیتی بکنه، یه چیزی به مردم بده، حالا یه وقت حاشیه، یه وقت مجری، یه وقت اینجوری اونجوری، ولی به نظر من اصلا یه جوری شده مارکت موزیکمون، دنگا وقتی بیشتر تلاش میکنی بیشترم میکوبنت زمین، بیشتر اذیت میشی، بیشتر خسته میشی، چون بیشتر به موانع برمیخوری، و منم فکر میکنم دیگه این برید خسته شد واقعا.
وقتی یه نفر میاد خارج از کشور همش فکر میکنه که آقا اگر مثلا کلیپ داد، اگر یه خانومی مثلا خوند، یا اگر یه آقای با یه خانومی خوند، الان یه نفر داره تو ایران نگاش میکنه، دیگه نمیتونه برگرده ایران. الان برگرده ایران تو فرودگاه میگیرنش و پولای پشت سرش خراب میشه. آقا لاقل اگر این اتفاقات توی ایران ممنوعه، بیان یه قانونی بذارن بگن آقا خارج از کشور رفتید هر فعالیتی کردید اشکال نداره، تو ایران آقا ما ممنوعیت رو داریم، آقا ما به این شب راضییم. سیاسی میشه اگه بخوام بریم، ولی قضیه قراره که نمیشه. اینی هم که شما میگید نمیشه، اگر قرار بود اینا چیزی رو باز بکنن که خب میکردن دیگه، بحث اینه که بیشترین فشار و بیشترین محدودیت رو بذارن دیگه. آره دیگه، یعنی الان مهمترین اتفاقی که افتاده اینه که مثلا بعد از اینکه یک هنرمندی خارج از کشور میاد، دیگه احساس میکنه دیگه نمیتونه برگه. آقا من که برم ایران منو میگیرن، آخه چرا باید همچین فکری بکنه؟ مگه کسی برای دیدن مادرش، پدرش، خانوادهش، مادر بزرگش، خانه پدریش باید انقدر ترس و لرز داشته باشه؟ اصلا همچین چیزی داریم مگه؟ در کجای دنیا داریم که ایران. ما ایران اصلا ما کاش مشکلاتمون یه دونه بود، دو تا بود، سه تا بود، پنج تا بود، ده تا بود، میگفتیم آقا اوکی این پنج تا اینا رو قلم میگیریم. حتی به این هم راضی هستیم که آقا این اتفاقات تو ایران ممنوع بمونه، ولی باز هنرمندایی که میان خارج از کشور، و داشتیم هنرمندایی که بعد برگشتن ایران، الان خیلی‌ها رو من میشناسم حتی از هنرمندای لس آنجلسی، ولی دیگه بهشون اجازه فعالیت ندادن، یعنی دیگه اسمشون رفته توی لیست سیاه. حالا نیومدن بهشون بگن که آقا تو لیست سیاهی، یعنی هیچ ابلاغی هم بهشون نشده، ولی هیچ وقت هم بهشون مجوزی داده نشده. خب حالا خیلی کوتاه اینم بگم اگه بشه این بحث سیاسی اون غمگینو ببندیم، ولی من حتی پرونده‌ای که برای خودم باز شد که مجبور شدم از ایران بیام بیرون، حتی در واقع حکمی که به ما دادن به شکل حکم رسمی داده نشد. یعنی یه وکیلی باید میرفت از روی حکم رونویسی میکرد، اون رونویسی رو به ما نشون میداد. بعد حالا شما میگین اینا میخوای یه ذره بیشتر راجع به این صحبت کنین؟ میخوای ازش بگذاریم. اوکی، گفتم که چون اینو تو دفعه قبل صحبت کردی، شاید خیلی ها ندونن، ولی به هر حال برای خوندن تو، آره، برای خوندن تو توی ایران مانع تراشی شد دیگه، آره، که نتونستی به کارت ادامه بدی. یعنی حاضر نه پرونده باز شد، بعد تو اون پرونده خیلی چیزهای مختلف، حالا بماند که نمیدونم از این کلمه های خیلی زشتی که استفاده میکنم، این کلمه هایی که به همه میچسبونم، مفسد و چه میدونم، آره مفسد فل ارض و نمیدونم اینا. بعد تازه بیشترین چیزی هم که جالب بود این بود که بر من نوشته بودن که ترویج و آموزش همین فساد و فحشا و ترویج فحشا آموزش به نسل جوان برای این کارهای اینجوری. من حالا یادم نیست دقیقاً چی بود. حالا مثلا حتما داشتی موزیک ویدیو آماده می‌کردی، آره؟ یا دیگه موزیک ویدیو اینا، آره. ببین همینو میخوام بگم دیگه، الان هنوز اون نگاه متعصبانه توی کشور ما وجود داره و آدم افسوس میخوره از اینکه چرا باید این همه آدم، این همه نسلی که مثلا میتونه در ایران، ببین این اتفاق انقدر گنده و بزرگ و حجیم هستش که آدم هرچی هم بخواد مختصر و مفید راجبش صحبت کنه، خودش ابعادش جا نمیشه توی اون چند دقیقه کوتاه. ولی در کل تو حاضر بودی با همون شرایط هم تو ایران باشی و کار بکنی، ولی مجبور به ترک وطن شدی. بله. یعنی یا باید میرفتم زندان یا فرار کردم. یا فرار کردم. خب امیدوارم که این یه روزی ماها زنده باشیم و این آزادی ها رو ببینیم که تو کشور ما مثلا
خانم شری بگن توی میلاد کنسرت داره و خانم و آقا بیان در کنار همدیگه بشینن. آخه بابا مگه میخوان چیکار کنن؟ مگه تو دبی و ترکیه وقتی خانم گوگوش کنسرت میذاره زن و مرد چه اتفاقی میفته اونجا؟ چه فسادی میفته؟ همه با یک صدا میخونن، یه عشقی میدن، یه صدایی میاد، میدونی اینا همه انرژی دیگه. آخه به خدا دارم میگم بحث داره اصلا به یه جای دیگه کشیده میشه، ولی مسئله همینه. مسئله اینه که مملکت ما، سیاست های مملکت ما نمیخوان این انرژی بره بالا. بحث به خدا این چیزایی که ما داریم مثلا میگیم خب این که چیزی نیست، این که چیزی نیست نیست. بحث اینه که اینا دقیقاً میدونن باید انرژی مردم پایین باشه، دقیقاً میدونن مردم نباید هم صدا بشن، دقیقاً میدونن مردم نباید خیلی خوشحال باشن، دقیقاً میدونن مردم باید تحت فشار باشن. و من یه دور برگردم یه ذره به عقب‌تر، آره شاید برای من هنرمند این قضیه سخت باشه، فشار برای من اینه، ولی علی جان یادمون نره که تو خوزستان مردم آب ندارن، تو بلوچستان مردم شناسنامه ندارن. یعنی خیلی مسئله هست برای فیلم. آره واقعا اگر بخوایم به مشکلات بپردازیم، مشکلات گنده تر و بزرگتر و اساسی تر بسیار داریم. آره و انقدر اینا رو زیاد کردن که مردم دیگه نمیدونن از کجا شروع بکنن. ولی واقعا دارم میگم اگر یه چیز تو زندگیم یاد گرفته باشم و اونو بخوام اینجا به اشتراک بذارم اینه که خواهش میکنم به هر قیمتی شده سعی کنید انرژیاتون رو بالا نگه دارید، انرژیاتون رو خوب نگه دارید تا مغز درست کار بکنه. من مطمئنم بلایی که سر ما اومده تو این 40 سال همش از این تحت فشار بودنه اومده و ماها چون درگیر یه سری زندگی ها شدیم به نظرم این فشاره رو هی گذاشتیم هم بودیم بیاد. به نظر من بد نیست یه جایی جا خالی کنیم، واقعا ما جا خالی کنیم یه جاهایی. یعنی اول انرژیاتون رو ببرید بالا، خوب باشید و یه جایی از قضیه هم بالاخره باید کاری بکنیم دیگه. و امسال هم از نظر استرونالوژی و حالا ستاره شناسی و اینا سالیه که خیلی احتمال انقلاب های بزرگ وجود داره. حالا خلاصه مردم اگه میخواین کاری بکنین وقتش امسالیه. خب حالا این بحث رو تو همین جا دیگه میبندیم و این که میریم سر وقت ادامه کار هنریت. اگر بخوای الان پلن تو برای آینده کاریت بگی، در سالهای گذشته یه دوره اومدی با نیکیتا به همخوانی کردید، درسته؟ با هم دیگه یه گروه تشکیل داده بودید، یه دوتایی میخوندید، یه پروژه با هم داشتیم بهم. یه پروژه مشترک داشتید پس. و اون موقع قرارتون برای خودتون چه آرزوهایی برای اون کار مشترکتون داشتید که استارت زدید؟ ببین قبل از هر چیزی من و نیکیتا اون زمان، حالا نیکیتا به شکل خودش من به شکل خودم، توی موقعیتی بودیم که احساس میکنم که دوتا دوست شدیم که از یک درد مشترک مشکل داشتیم باهاش و دوست داشتیم که همین یه مقدار تابو شکنیه رو دوتایی با هم انجام بدیم، یه مقدار حالا شادی پراکنی در واقع بگم بکنیم و مهمترین چیز این که دوتا خانوم دست به دست هم بدن و یه کاری رو واقعا با هم انجام بدن، کاری که کمتر واقعا شده بود یا نشده بود، یعنی بیشتر فقط صرفا بین خانواده ها، یعنی دوتا خواهر شاید با هم فعالیت اون شکلی کرده بودن. که خب ببین ما فکر میکنم تا جایی که میشد کارامونو کردیم، ولی یه آرزوی خیلی بزرگی که داشتیم و نشد و اینو دیگه من واقعا مافیای موزیک میدونم، هیچ حمایت نیست، نه بحث حمایت نیست علی جان، بحث حمایت نیست، بحث زیر پا کشیدنه. ما دوست داشتیم که تور بذاریم در واقع و متاسفانه لیبلی که باش کار کردیم نه تنها پول کل آلبوممون رو مثلا نصفه داد و اینا، این که بماند، تمام برنامه های کنسرت و اجرایی که داشتیم که قرار بود با خودشون انجام بشه کنسل کردن. حالا تا اینجا میگیم حمایت نکردن، ولی من و نیکیتا کارمون به اندازه کافی خیلی خوب شده بود و گرفته بود تا حدی که خودمون میتونستیم اجرا بذاریم و به همون خیلی تلفن میشد برای اجراهای مختلف. اون سال عید که ما در واقع شروع کردیم این کارا رو انجام دادن،
و در واقع بوکینگمون هی زنگ میخورد و به هر حال میتونم بگم 3 تا 4 تا برنامه گرفتیم واسه اون سال عید. و این وسط میگم حالا اینا نه تنها حمایت نکردن و اینا، بلکه اومدن رفتن با یه سری حالا قرار مداره که من واقعا نمیدونم، اجراهایی که خود ما گرفته بودیم و کنسل کردن. و میگم دیگه این شکلی شده مارکت که انگار هر چی بیشتر تلاش میکنی بیشتر زیر پاتو میکشن. ببین این به خاطر اینکه دستایی که تولید کننده هستن خیلی محدوده و طرف میاد همین که احساس میکنن اگه من هنرمند موفق بشم میخوام وایسم برای اونا بزنم، در صورتی که چرا باید این کار بکنم؟ چرا بلد نیستیم با هم کار کنیم؟ چرا بلد نیستیم شما قسمت مثلا فروش محصول رو بگیری دستت، من تولیدو، یعنی میخواد من تولیدو بگیرم دستم، من فروشو بگیرم دستم ولی پول اون بگیره دستش. یعنی من هم مگه من میدونی یه سیستم مافیایی که وجود داره که بردهداریه، رسماً بردهداری شده موزیک. یعنی اگر میخوای با یه سری حمایت لیبل بری جلو، بازم میگم همه اینجوری نیستن، اصلا نمیتونی اینو راجع به همه بگی یا به هر حال مطمئنن هم درست میشه هرچی میگذره، ولی پیچیده است دیگه، پیچیده است. آخه از یه طرف واقعا نمیشه اینو راجع به همه هم گفت، میدونی؟ ولی به قول خودت شاید چون تعداد کمه. آره خیلی جالبه، منم اومدم وسط صحبت تو، البته اینو به هموطنه عزیز باید بدونم به دلیل اختلاف زمانی که خط اینترنت داره و دیلیی که به وجود میاد، این ناگزیر یه وقتایی این اتفاق میفته که صحبت ها تو همدیگه میره. ولی حالا از این که بگذریم، من توی نزدیک 70 تا برنامه روی خط فوریو گرفتم، شاید نزدیک 50-60 با هنرمندای موزیک بوده و خیلی از هنرمندایی که من باشون صحبت کردم، از قدیم، از نسل پیشگامان گرفته تا نسل اول انقلابی ها، تا نسل جدید، تا بچه های امروز روز، همه جوره صحبت کردم، همه از دست شرکت های، البته شرکت هایی که یکی دو تا شرکته که همه کلن از دست همین دو تا شرکت می نالیدن. و حالا یکی کنم که... پولخوره اون یکی حداقل پولخور نیست، اون یکی دوره زیاده. ولی خب در کل وقتی پشت صحبت میخواستیم مثلا مصاحبه رو شروع کنیم، خیلی از هنرمندا بودن که من میگفتن که آقا من میخوام اسم شرکت رو ببرم. گفتم بابا آخه تو الان میخوای که تو برنامه اسم ببری، من گفتم الان این درست نیست. آره من آره گفتم حالا اگه منم اسم نبردم بحث ترس و اینا نیست، بحث اینه که آدم تا یه حدی میتونه یه چیزی رو قضاوت کنه و من آدمی هم که نمیتونم همه چی رو قضاوت کنم. از یه طرف هم خب موضوع اینه که تقصیر منه، ما هنرمندای ایرانی، یه چیز بگم، ما هنرمندای ایرانی و ما ایرانی های مشکل اساسی داریم، اینکه خیلی دوست داریم تقصیر رو بندازیم سر اینو، ولی این که سر من کلا رفته تقصیر خودمه، اینو باید من بدونم که از این به بعد کلا سرم نره. اگر پول منو خوردن تقصیر خودم بود، باید قرارداد بهتری می‌بستم. ماها بلد نیستیم قرارداد. مشکل اینه که ما هنرمندای ایرانی فکر می‌کنیم باید پول از آسمون بباره، ولی نه، این بیزنسه. دقیقاً بیزنسه. و چرا بهتون میگم یکیشون پول خوره، یکیشون فقط زورش زیاده؟ برای که اونی که زورش زیاده داره خیلی هلپی کار می‌کنه. خب؟ ولی چون مونوپولیه، زور فقط دست یه نفره، خب معلومه کنترل دست اونه. ولی ما اشتباهمون چیه؟ ما اشتباهمون اینه که نمیایم با هم دیگه دست تو دست هم بدیم، یه لیبل دیگه بسازیم، یه مدیای دیگه بسازیم، یه کار دیگه بکنیم، فقط میخوایم آهنگ بخونیم پخش کنیم. فقط خودم و راستشو بخوام، منی که خیلی سعی کردم اینو بیارم تو کار، اونو بیارم تو کار، اینایی هم که میان ضربه میزنن بهت، تقصیر خودمونه. یعنی دوست هنرمندی که فکر کردی تقصیر لیبله، تقصیر خودمونه، تقصیر خود. من
همیشه تو برنامه ها میگم، میگم ما ببین همیشه تو کشتی موفقیم، تو وزنه‌برداری موفقیم، تو پینگ پونگ ما، آره، تو شطرنج موفقیم، ولی توی ورزش های گروهی هیچ وقت نمیتونیم جایگاهی تو جهان داشته باشیم، چون اصلا فرهنگمون اینه که کار گروهیمون ضعیفه. بعد ناراحتن که چرا فلانجا مونوپولی شده، چون همه با هم 10 سال 15 سال زحمت کشیدن شده اون، حالا ما هم باید زحمت بکشیم. من اشتباه کردم، بلد نبودم چی جوریه بیزنس موزیک. خب من روز اول بلد نبودم، ولی تقصیر اون کسیه که باید میرفته منیجر میشده ولی صدا نداره، اومده به زور خواننده شه چون عشق خوانندگی داره. تو باید شاید منیجر میشدی، تو باید شاید اسیستنت میشدی، شما شاید باید، میدونی مشکل اینه که یه خورده تقسیم وظایفم کلا تو مملکت ما جا نیافتاده، واسه همینم هم نمیتونیم تیمی کار کنیم، واسه همینم هم به قول شما همه میخوان تکی ستاره باشن و نمیشه، نمیشه. پس از این بابت عمل میکنن، اینم هست مشکلش، اینه که سلیقه‌ای عمل میکنن، یعنی طرف اون چیزی که خودش دوست داره رو میخواد به زور به مردم هم بگه شما هم اینو دوست داشته باشید. منظورتون همین مثلا حالت کمپانی هست؟ آره آره، من کمپانی دیگه. ببین آخه چون من میدونم چی کار میکنن، اینو نمیتونم واقعیتا ازت بپذیرم، چون دیدم چقدر حرفه‌ای. خب میرن میشینن الگوریتما رو در میارن، میان نگاه میکنن مردم چی گوش دادن، خودشون چی گوش دادن. اول که زور دست اینا نبوده که، بعدن زور اومده دستشون. خب اون زمانی که زور دستشون نبوده، کامپیوترها باز همش چک میکردن این الگوریتم چیه، این چیه، این چیه، و امروز دستشون اومده. خب و وقتی اون چیزی که اینا میخوان و بهشون داره بیزنس رو راه میندازه همون الگوریتمیه که مردم سالیان سال بهشون دادن، خب مطمئنن جواب بیشتری میگیرن. ببین به خدا اینکه یه نفر موفقه یا اینکه یه نفر پوله که یه عالمه آدمو خورده، به خدا تقصیر اونا نیست، تقصیر ما هست که گذاشتیم این اتفاق بیفته. به نظر من در همین حد میتونم واقعا خیلی مطمئن این حرفو بزنم. حالا ببین وقتی هم قدرت میفته دست یه نفر، خب یه سری چیز بالانس ها از در میره، اصلا در میره دیگه. اینا هست، اینا واقعا یه چیزیه که هست و من میتونم بگم با هر دو تا کمپانی، هر سه تا چهار تا، نمیدونم، من تا حالا با 5-6 تا کمپانی کار کردم، میدونم سیستم چیه و امروز روز اگه مستقل دارم کار میکنم، امیدم به اینه که بتونم تیم خودم رو تشکیل بدم. اون چیزی که این همه هی بقیه میگن یا ما میگیم خوب نیست، مونوپولیه، مافیاست، اینه اونه، اینا رو بذارم کنار، کاری که خودم بلدم رو بکنم. چون ما یه ذره زیاد حرف میزنیم، من میخوام یه ذره دهنم رو ببندم، برای خودم دارم میگم، و بیشتر عمل کنم ببینم اگه من چند مرد حلاجم. آره تنهایی خیلی سخت‌تره بدون حمایت یه سری مردم یا اینا، خیلی سخت‌تره. اینکه من نوعی الان 5 ساله دارم به عنوان آرتیست مستقل کار میکنم و همچنان وقتی موزیکم میاد مردم میان مینویسن یا فلانجا داره اینو تبلیغ میکنه، در صورتی که نمیدونم من چقدر پدرم در اومده تا فلانجا تبلیغم بکنه، اصلا چقدر زحمت کشیدم چندین سال، نمیدونم، میدونی اینا رو نمیدونن و خیلی راحت دیپس یا یه لیبل به من میکوبن که آره این فلان، این آرتیست فلان جاست. میدونی ماها نمیخوایم یه خورده بخونیم راجع به مسائل، بفهمیم مسائل رو. یا وقتی خیلی راحت مثلا راجع به موزیک جدیدی که من سبکشو در واقع وارد مارکت کردم، خیلی راحت بهش میگن بی‌معنی. خب در صورتی که نمیدونن تاپ موزیکای کل دنیا رو این سبکه. یا از روزی که این موزیکو، حالا من میگم اربن و رگتون رو من وارد مارکت کردم، چون قبلش نبود، قبلش این سبک، این ریتم موزیک وجود نداشت تو موزیک فارسی. این موزیکی که میگیم میتونیم پخشش کنیم، بخشی ازش رو داریم، از موزیکی که صحبت میکنی که موزیک ویدیوش ساخته شده؟ ببین من 5 ساله که کلن دارم تو سبک اربن و رگتون کار میکنم دیگه. خب یه ذره پس راجع به اون سبکی که داری صحبت میکنی بگو و اصلا یه موزیک ویدیو رو که اولش استارتش رو زدی بگو که الان در خلال صحبت ها پخشش کنیم. اولین بار که این کار کردی با کدوم موزیک ویدیوت بود؟
ببین موزیک ویدیو نبود، هرچند با اینکه پلنش رو داشتیم که موزیک ویدیو بشه، ولی موزیک چشارو منظومه بود که یه موزیک در واقع همون مومباتون رگتون و در واقع در زیر مجموعه سبک اربن میشه، اون بود. و دومین که دیگه خودم مستقل شدم به صورت کامل، یعنی از اون زمان من مستقل شدم، سال 2018 بود با موزیک ویدیو و موزیک لاتینولا. اون زمان من اومدم اینو در واقع گذاشتم بیرون، نمیتونم اصلا هم دلم نمیخواد قور بزنم، چون انقدر یه جای حمایت خوبی شدم از مردم، اصلا جا نداره بخوام قور بزنم. به نظر من خیلی هم خوب استقبال شد و بعدها به مرور زمان هی دیدم بچه هایی که مثلا بین سن 13 سال تا 25 سالن، جوون ترها، هی داره ازشون رقصای این سبکی میاد. قبل از اینکه این موزیک باشه اصلا رقصای این سبکی رو نمیدیدی تو این مملکت. ولی میگم نمیتونم قور بزنم، چون از اون برم میبینم دارم حمایت میشم، میبینم دارم نسل جوان داره این با این سبکی که من موزیکشو آوردم داره میرقصه بیشتر. یا میدونیم اینا هم برام جالبه، نمیدونم اصلا آخه نمیخوام برم تو وایب این که بخوام قور بزنم راجع به چیزی اینا، چون امروز روز میدونم که وظیفه‌مونه که سری کارا رو بیشتر بکنیم. یعنی من به عنوان یک هنرمندی که اگه میگم وظیفه دارم، اگه میگم 4 تا چیز میفهمم، خب پس باید اون 4 تا رو بیارم استفاده بکنم دیگه. و به نظر من اگه بتونیم ما هنرمندای خورده، حالا هم هنرمندا هم تیم‌های اطرافش، بیشتر الان مسئله تیم اطرافشه، یه خورده اگه همه نخوان خواننده‌شن ولی بخوان تو زمینه موزیک کار کنن، خیلی خوب میشه، چون میان گروه گروه میشن، هر کسی یه کاریو میکنه، همه هم میبرن از این بازی و دیگه مونوپولی وجود نخواهد داشت، یک سری تیم قوی وجود خواهد داشت و اون موقع است که میتونم بگم عالی میشه دیگه. موسیقی